مسئله 1C. توی این مسئله میگه دو تا تکه چوب به هم متصل شده روی این خط مورب 45 درجه. میگه اگر تنش برشی مجاز توی چوب 620 کیلوپاسکال باشه، در قسمت الف بزرگترین نیروی پی که میشه وارد کرد رو پیدا کنید. خب من ابتدا بیام این قسمت مورب چوب رو بکشم. این قسمت مورب چوب به این صورت، نیروی پی رو از این سمت داریم و از این سمت. این نیروی پی عملا تجزیه میشه به مؤلفه های افقی یعنی برشی و عمودی. این زاویه رو داریم تتا، پس این مؤلفه می شود پی کوسینوس تتا و این مؤلفه عمودش هم میشه پی سینوس تتا. خب همچنین یه سطح مقطعی رو داریم، این رو هم بایستی حساب کنیم مساحت رو. اگر این مساحت افقی رو من عمودی رو بذارم A0، یعنی مساحت که میتونیم مقدارش رو حساب کنیم، 750 ضرب در 75 هست یک مستطیل، بذارم A0. مؤلفه افقی این مؤلفه یا وتر در از این مثلث میشه A0 تقسیم بر سینوس تتا. چرا؟ به خاطر اینکه اگر من مثلث رو مجدد بکشم، این زل هر چی که باشه این زل میشه اندازه ضرب در سینوس. حالا من اینجا این رو دارم A0، پس اینجا میشه A0 اگر این تتا باشه سینوس تتا، A0 تقسیم بر سینوس تتا. اگر این وتر باشه A0 تقسیم بر سینوس تتا مقدارش باشه، زل رو به روش میشه این طول ضرب در سینوس ها ساده میشه و همون A0 رو برای ما ایجاد میکنه. پس زل وتر ما میشود یا مساحت ما میشه A0 تقسیم بر سینوس تتا. خب بریم سراغ قسمت الف. میگه که تنش برشی حد اکثر بایستی 620 کیلوپاسکال باشه. پس 620 ضرب در 10 به توان 3 برابر با خب نیرویی که داره وارد میشه نیروی برشی ما هست. نیروی برشی ما هست پی کوسینوس تتا، پس میشه پی کوسینوس تتا تقسیم بر مساحت ما هم A0 سینوس تتا هست، پس میشه A0 تقسیم بر سینوس تتا. خب این سینوس تتا توی مخرج هست، میره توی صورت، به اصطلاح دور در دور نزدیک در نزدیک میشه. پس من میتونم این رو پاک کنم و سینوس رو بذارم توی صورت. خب مقدار A0 مون رو داریم، من مجدد بنویسم 620 ضرب در 10 به توان 3 برابر با پی رو نداریم، کوسینوس 45 درجه رو داریم، سینوس 45 درجه رو هم داریم، A0 هم میشه 150 ضرب در این دوتا عدد 75 ضرب در 10 به توان منهای 6 برای اینکه تبدیل بشه به متر. میتونم از این رابطه مقدار پی رو حساب کنم. خب حسابش کنیم. 620 ضرب در 10 به توان 3 ضرب در 150 ضرب در 75 10 به توان منهای 6 تقسیم بر سینوس 45 تقسیم بر کوسینوس 45. مقدار پی میشه 13.95 کیلو نیوتن. این حد اکثر مقدار پی که میشه وارد کرد. توی قسمت ب میگه که تنش عمودی رو حساب کنید. خب تنش عمودی چی میشه؟ میشه سیگما برابر با نیرویی که به صورت عمودی داره وارد میشه، یعنی پی سینوس تتا تقسیم بر مساحت که مساحت هست A0 تقسیم بر سینوس تتا. خب این سینوس تتا مجدد میاد توی صورت، پس من میتونم اینجا توی صورت بنویسم سینوس 2 تتا، سینوس تتا ضرب در سینوس. خب مقدار پی رو داریم 13.95 ضرب در 10 به توان 3 ضرب در سینوس 45 درجه به توان 2. A0 رو هم دارم 150 ضرب در 75 10 به توان منهای 6 هم میذارم برای اینکه تبدیل به متر بشه. پس سیگما میشود، مقدارش حساب کنم، 13.95 ضرب در 10 به توان 3 ضرب در سینوس 45 درجه به توان 2 تقسیم بر 150 تقسیم بر 75 ای منهای 6 می شود 620 کیلو پاسکال. این هم مقدار تنش عمودی روی سطح مقطع بریده شده، 620 کیلو پاسکال.